رفقا سلام. موضوع این ویدیو تغییر زدن و تأخیر در تعویض دنده و همچنین لرزش در گیربکس اتوماتیک هستش که تو خودروهایی که گیربکس اتوماتیک دارن، دنا، تارا، شاهین، خودروهای چینی، این موضوع میخوایم بررسی کنیم. این ویدیو رو تا انتها مشاهده. سوال اصلی اینه این تغییر از کجاست؟ از روغن، از سلانوئید، یا گیربکس اتوماتیک نفسهای آخرش رو میکشه. وقتی ماشین از P به D یا R میره، ماشین یک تغییر میزنه. این یک تغییر اولیه است. یا زمانی که ماشین از دنده 1 به 2 یا 2 به 3 میره، یک لرزش شدید شما احساس میکنید که این تغییر و لرزش در هنگام تعویض دنده حساب میشه. یا بعضی مواقع در سرعت ثابت ماشین دچار لرزش میشه و مخصوصا موقع قطع شدن تورک کانورتور. توی شاهین با گیربکس CVT بیشتر حس لرزش و لرزش ناگهانی دارید تا تعویض دنده. خب دلایل علمی اون چی هستش؟ ببینید، اولین دلیل علمی اون روغن گیربکس هستش که یا سطح اون کمه بنابراین فشار هیدرولیکی پایینه، و یا روغن کیفیت خودش رو از دست داده و سوخته و در واقع کیفیت قبل رو نداره. دومین دلیل اون سلانوئیدها هستش. سلانوئیدها مثل شیر آب عمل میکنن که جریان روغن رو به یک مسیر هدایت میکنن. اگر گیر کنن شما احساس تغییر و لرزش رو مشاهده میکنید. سومین دلیلش مبدل گشتاوره، مخصوصا موقعی که قفل میشه و لرزش ایجاد میشه در این حالت. و چهارمین دلیلش فرسودگی کلاچ‌ها یا باندهای داخلی هستش که این فرسوده شدن و در واقع از بین رفتن برخی از قسمت‌های اون باعث میشه که شما تأخیر در تعویض دنده رو مشاهده کنید. پنجمین دلیل اون نرم افزاریه یا TCU یا یونیت کنترل گیربکس. این قسمت ممکنه نیاز به یادگیری مجدد داشته باشه، یعنی نحوه تعویض دنده از شروع دنده تا انتهای اون باید به صورت مجزا و دوباره در واقع ریست بشه ECU و TCU، و این عاملیه که TCU ممکنه اگر این یادگیری بنابر هر دلیلی ممکنه یه وقتایی بس باتری رو باز کرده باشین، ممکنه خود TCU نرم افزارش به هم خورده باشه، یا دلایل سخت افزاری تعمیرات انجام بدید و TCU باید مجددا ریست و برنامه‌ریزی بشه. ششمین دلیلش در گیربکس های CVT هستش که پولی ها فرسوده میشن و در واقع این فرسودگی باعث میشه که خودرو دچار تغییر شدید بشه، چرا که فشار روغن پایین میاد و این فشار پایین باعث میشه که این تغییر و تأخیر در تعویض دنده شما مشاهده. اما تشخیص مرحله به مرحله این مشکل چگونه هسته؟ شما باید اولین کاری که میکنید با دستگاه دیاد TCU رو بررسی کنید و خطاهای مربوط به این یونیت رو بررسی کنید و در قسمت TCU ببینید که چه خطاهایی ثبت میشه. برخی مواقع شیرهای ورودی یا خروجی، سنسورهایی که روی اون هستش، سلکتورهایی که ممکنه داشته باشه هر نوع گیربکس، این خطاها رو بررسی کنید، ایرادات نرم افزاری برقی اون رو هم برطرف کنید. دومین کاری که باید کنید سطح روغن گیربکس رو باید چک کنید. ببینید سطح اون رو با گیج حتما بررسی کنید، رنگ اون باید قرمز شفاف باشه، بوی اون هم نباید سوخته باشه. سومین کار تست فشار خطی هستش. ببینید فشار کم یعنی پمپ ضعیف یا نشی داخلی. این تست رو حتما هم روی دستگاه دیاگ میتونید مشاهده کنید فشار روغن گیربکس رو، و هم دستگاه مجزایی داره برای تست فشار گیربکس که حتما باید توی تعمیرگاه این اقدام صورت بگیره. چهارمین مرحله اون سلانوئیدها رو بررسی کنید، با دستگاه تستش کنید یا اونها رو در بیارید و تمیزکاری رو صورت بدید. و در نهایت ریست TCU مخصوصا در خودروهای تارا، دنا، 207 با گیربکس DAE که بسیار مشکلات رایجی دارن در این زمینه، با ریست TCU این مشکل برطرف میشه. اما راهکارهای اون چی هستش؟ راهکارهای برطرف کردن این مشکل، اولین کاری که باید کنید تعویض روغن و فیلتر گیربکس برای هر خودرو و نوع گیربکس مطابق با اون و استاندارد تعیین شده توسط سازنده خودرو هستش.
دومین کاری که باید کنید ریست TCU هستش. بعد از سرویس سعی کنید TCU رو حتما ریست کنید. سومین کاری که شما باید کنید تعویض یا تمیزکاری سلنویدها و در واقع سرویس اونها هستش. چهارمین کار بررسی مبدل گشتاور یا پولی های CVT در صورتی که مشکل باقی بمونه. و در نهایت در مرحله آخر با سازی کامل گیربکس اگر مشکل باقی موند شما باید گیربکس رو حتما اوورهال کنید. اگر نیاز باشه قطعاتی از اون تعویض میشه، سرویس میشه، دوباره گیربکس جمع میشه. این دلایل مهم و رایج تغییر گیربکس اتوماتیک هستش. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنت فراموش نشه. این ویدیو هم برای دوستانتون بفرستید. موفق و مایل و پیروز باشید.